نگران نباش، من دلم روشنه. یه چیزی هم نصب کردم که تو مسیر دزدی مشکلی برامون پیش نیاد. این که هنوز اعتقاداتت سر جاشه خوبه. فقط یکی به من میگه چرا شعبه ما؟ اگه اشتباه نکنم یه بار اشاره کردید که بانکتون شعبه نمونه ارزیه، سر هر ماه حدود 5 میلیون دلار تو گاف صندوقش جمع اگه میشه. اشتباه نکنم من روزی 500 دفعه اشاره میکنم اون اتاقتو جمع کن. چرا اینو نمیشنوی؟ سیمین جان، قضیه سمولبک پس چی شد؟ اگه منتفیه به ما بگو. از این پارکت اگر صدا در اومد دیگه منم صدا در میاد. خب بهتره بریم سراغ کارمون. من یه سری اطلاعات در مورد سرقت جمع آوری کردم که خیلی به دردمون میخوره. من 10 روزه دارم به تو میگم یه فیلتر شکن برای من نصب کن، چرا نمی‌کنی؟ مامان جان فیلتر شکن پول میخواد، ما هم که پول نداریم. ول کن مجید، ول کن. مامانی، من یه گروه زدم به نام دالتون ها. خیلی بامزه مجید، میخوام برم بانک بزنم، میرن داخل بانک دینامیت میزنم. خدا رو 100,000 مرتبه شکر. بچهای مردم الگوشون برادران رایت و برادران لومیره، اون وقت بچهای من الگوشون برادران دالتونن. این اگر عاقبت بخیر نیست اسمش چیه؟ سیمین جان، اگه اجازه میدی ما هم یه 2 کلام حرف بزنیم. از این کیسه قهوه اگر صدا در اومد دیگه از منم صدا در میاد. ببینیم بچه‌ها، ما تو این زمینه هیچ تجربه‌ای نداریم. برای همین تا میتونیم باید فیلم ببینیم، اطلاعات جمع کنیم، تحقیق کنیم که کارمون بدون مشکل پیش بره. دلم نمیخواد خانوادم تو ریسک بیفته. چی؟ بگو حداقل بفهمیم. چی؟ یه ریسک ساده است دیگه، بانک میزنین دیگه، کاری نداره. از این دیوار اگر صدا در اومد دیگه از منم صدا در میاد.